که موکل ما یک تازه وارد به یه بازار وسیعی بود که اون بازار فقط 2 تا سوپلایر داشت گیری بکنن، غافل از اینکه کاری که میکردن هم غیر قانونی بود و هم تا سقف 10 میلیون دلار میتونست براشون جریمه داشته باشه. تبلیغات غلط یا گمراه کننده، خب مسلما این خلاف قانون رقابت. تمام این کافی پات های یک بار مصرفی زده بود که شما میتونین این رو به راحتی ریسایکل بکنین، در صورتی که اون ادعا گمراه کننده بود. بین 20 تا 65% قیمت نهایی که کاستومر پرداخت میکرد از اون چیزی که ادعا شده بود بیشتر بود. این هم شد 9 میلیون دلار جریمه برای فیسبوک به علاوه 500,000 دلار هزینه بررسی کامپتیشن بیورو بکنه که اگر یک اینجور رفتارهایی رو دیدین بدونین که راهکارهای قانونی هست که میتونین ازشون استفاده بکنین برای اینکه رقابتی بودن در بازار رو حفظ بکنید. دوستان عزیز سلام، به فصل کانادایی خوش اومدین. من سیاوش شکریان هستم و از اینکه میزبان توجه شما خیلی خوشحالم. تصمیم گرفتم که این قسمت از فصل کانادایی رو اختصاص بدم به موضوع رقابت در بازار کانادا و راهکارهای حقوقی که به شما کمک خواهد کرد که با فعالیت‌های ضد رقابتی در بازار کانادا مقابله بکنید. بهانه این قسمتی که از پرونده‌های اخیر ما در شکریان لا بود که داستان این پرونده از این قرار بود که موکل ما یک تازه وارد به یه بازار وسیعی بود که اون بازار فقط 2 تا سوپلایر داشت که این سوپلایرها در قالب یک گروه با ورود موکل ما به بازار تصمیم گرفته بودن که قیمت‌هاشون رو طوری پایین بیارن که از رقابت موکل ما در اون بازار جلوگیری بکنن، غافل از اینکه کاری که میکردن هم غیر قانونی بود و هم تا سقف 10 میلیون دلار میتونست براشون جریمه داشته باشه که البته به لطف خدا و کوشش ما بندگان خدا این پرونده ختم به خیر شد بدون اینکه نیازی به شکایت و استفاده از دادگاه باشه. ولی از اونجایی که در بازار کانادا خب مثل هر بازار توسعه یافته دیگه فعالیت‌های ضد رقابتی درش بسیار دیده میشه، لازم دونستم که یه سری نکاتی رو و یک شمای کلی رو راجع به قوانینی که ما در کانادا داریم که از رقابتی بودن بازار محافظت میکنن رو با شما در میون بذارم که حتما هم چه به شمایی که الان مشغول کسب و کار در کانادا هستین و به چه هم شمایی که به فکر این هستین که در کانادا یک کسب و کاری راه بندازین کمک بکنه که اگر یک اینجور رفتارهایی رو دیدین بدونین که راهکارهای قانونی هست که میتونین ازشون استفاده بکنین برای اینکه رقابتی بودن در بازار رو حفظ بکنین. خب با این مقدمه میرم سر اصل مطلب. قبل از اینکه وارد این ساختار حقوقی بشم اول میگم که رقابت چرا مهمه. خب خیلی obvious هست که رقابت در یک بازار بسیار بسیار مهمه به خاطر اینکه رابطه مستقیمی با استفاده بهینه از منابع داره. در بازاری که رقابت نیست کسی دنبال این نیست که از منابع کاری و از منابع انسانی و از منابع مالیش به درستی استفاده بکنه. پس در نتیجه اگر رقابت نباشه کارآمدی نیست، اگر کارآمدی نباشه نوآوری نیست، اگر رقابت نباشه ما دنبال این نیستیم که محصول‌ها و سرویس‌هامون رو بهتر بکنیم. به خاطر این است که رقابت در بازارهای توسعه یافته دموکراتیک بسیار بسیار مهمه و همینه که شما می‌بینید در همه این بازارها از اتحادیه اروپا، آمریکا، استرالیا، انگلیس و کانادا قانون‌های بسیار بسیار وسیع و دقیقی دارن برای اینکه بتونن از رقابتی بودن بازار محافظت بکنن. اما در کانادا رقابت و فعالیت‌های ضد رقابتی در بازار در قالب کامپتیشن اکت تعریف شده که مجری کامپتیشن اکت کامپتیشن بیورو هست که خب ما یه اکت داریم، یه قانون داریم که مجریش هم این کامپتیشن بیورو که مواظب اینوستیگیت میکنه که چه کسایی دارن اکت رو دور میزنن که بتونه بره پیداشون بکنه و جریمهشون بکنه. این اکت قسمت‌های بسیار بسیار زیادی داره ولی در این قسمت کوتاه من میخوام فقط یک سری مثال‌ها به شما بزنم که شما رو بیشتر آشنا بکنم با اون فعالیت‌هایی که ممکنه شما در بازار ببینید و فکر بکنید کاملا طبیعی و نرماله ولی در واقع خلاف قانونه و حتما بدونین که راهکارهایی رو برای شما وجود داره و برای هر مصرف کننده دیگری در کانادا که با این فعالیت‌ها بتونه مقابله قانونی بکنه. خب اول میرم راجع به اون قسمتی از اکت که راجع به شیوه‌های فریبنده بازاریابی یا deceptive marketing practices صحبت میکنه. زیر deceptive marketing practices هدهای زیادی هست که من فقط بر قالب مثال چند تاش رو با شما در میون میذارم. اولش که میخوام راجع بهش صحبت بکنم false or misleading representation هست، یعنی تبلیغات غلط یا گمراه کننده. خب مسلما این خلاف قانون رقابتی هست و کسی که این کار رو میکنه میتونه با جریمه‌های سنگینی مواجه بشه. یکی از کیس‌های جدیدی که ما راجع به این داشتیم کیس که کانادا این که کافی پات ها رو درست میکنه بود که ادعای گمراه کنندش این بود که روی تمام این کافی پات های یک بار مصرفی زده بود که شما میتونین این رو به راحتی ریسایکل بکنین، در صورتی که اون ادعا گمراه کننده بود. چرا؟ چون کامپتیشن بیورو فهمیده بود که فقط در بریتیش کلمبیا و کبک هست که مردم میتونن این کافی پات ها رو همون جوری که کمپانی ادعا کرده بفرستن برای بازیافت. پس در نتیجه بیورو فایندینگش این بود که این ادعا گمراه کننده بوده، به خاطر همین این کمپانی قهوه سازی رو 3 میلیون دلار جریمه کرد و یه
مثال دیگه‌ای که میتونم راجع به false and misleading representation به شما بگم، این پرونده فیسبوک مال سال گذشته بود. فیسبوک ادعاش این بود که شما تمام اطلاعات شخصی که در فیسبوک وارد میکنین رو به هیچکی نمیده. این ایمپرشن رو به من کاربر میداد که انگاری من تمام کنترل رو روی اطلاعات شخصیم دارم، ولی در واقع این کیس که به کامپتیشن بیورو رفت، کامپتیشن بیورو فهمید که فیسبوک بدون هیچ یعنی تماما برخلاف آن چیزی که ادعا میکرد اطلاعات شخصی یوزرهاشو به ترد پارتی دیولپرها میداد که میتونستن هر جوری که میخوان ازش استفاده بکنن، که نتیجه این هم شد 9 میلیون دلار جریمه برای فیسبوک به علاوه 500,000 دلار هزینه بررسی کامپتیشن بیورو. یکی دیگه از اون فعالیت هایی که کامپتیشن اکت راجبش در این قسمت صحبت میکنه دریپ پرایسینگ هست. دریپ پرایسینگ مثلا شما یه تبلیغ میبینین که میگه بیا این محصول یا این سرویس من رو بخر برای X دلار. بعد شما که وارد پروسه خرید میشی و میخوای خرید رو انجام بدی، یهو به شما میگه حالا بعد Y دلار پول اینو بدی، بعد Z دلار پول اونو بدی و در نتیجه اون X دلار اصلا محو میشه. بعد شما میبینی باید 2 تا 3 برابر قیمت اون چیز رو پرداخت بکنی و این کاملا غیر قانونیه. مثالش هم اون کاریه که تیکت مستر می‌کرد، کمپانی بسیار بزرگی که ما خیلی از بلیط‌های ایونت‌های مختلف رو تو کانادا ازش می‌خریم. شما میری قیمت تیکت رو می‌بینی، ولی آخرش وقتی که می‌خوای چک اوت بکنی، وقتی جالب کامپتیشن بیورو میگه درسته که تیکت مستر قبل از اینکه شما خریدو بکنی به تو میگفت چه هزینه‌های اضافه‌ای بدی، ولی این اصلا مهم نیست. چرا؟ چون در تحقیقی که اینا کرده بودن به صورت متوسط بین 20 تا 65% قیمت نهایی که کاستومر پرداخت می‌کرد از اون چیزی که ادعا شده بود بیشتر بود. در نتیجه تیکت مستر 4 میلیون دلار جریمه میشه، 500,000 دلار هم هزینه بررسی کامپتیشن بیورو رو میده. یکی دیگه از این هدینگا اون فروش‌های هرمیه که خب تعریفش مشخصه، اصلا کلا یه دروغ بزرگه. یکی دیگه مولتی لول مارکتینگ. حتما یادتون باشه مولتی لول مارکتینگ در کانادا قانونیه، اما شرط هایی داره که اگر شما ادعای درآمد از مولتی لول مارکتینگ میکنید در کانادا، حتما این ادعا باید بر اساس تحقیقاتی باشه که بتونین نشون بدین یک آدم اوریج در سیستم شما چقدر پول در میاره. یکی دیگه از این هدها کلیم ها و ادعاها راجع به پرفورمنس یک محصوله که کیسی هم که الان برای مثال من میخوام تو در میون بذارم، کیس این هلمت های ورزشی ترو هاکی بود که اینا ادعا کرده بودن این هلمت هایی که ما داریم میسازیم از کانکاشن خیلی جلوگیری میکنه. قانون میگه اگه شما یه ادعایی راجع به پرفورمنس اون محصول یا سرویسی که داری میفروشی داری میکنی، حتما باید بتونی بر اساس تحقیقات و آزمایش ها و تست های مختلف نشون بدی که ادعات درسته. تو این کیس درسته که ترو هلمت فرستاده بود هلمتاشو برای تست، ولی اون تست ریزالت هایی که ازش برگشته بود نشون میداد که کانکاشن در ورزش هایی کم میشه که اصلا پترن های صدمش با هاکی یکی نیست. پس در نتیجه کامپتیشن بیورو اینها رو جریمه کرد. البته که در این کیس اینا خیلی به صورت داوطلبانه با کامپتیشن بیورو همکاری کرده بودن، به خاطر اینکه جریمه‌اش 100,000 دلار بود و مثل بقیه کیسایی که باتون شیر کرده بودم نبود. یکی دیگه از این کارا بیت اند سویچ بهش میگم. در بیت اند سویچ شما اتفاقی که میفته اینه، به شما یه فلایر شما میبینید میگه آب پرتقال $1، ولی شما میکوبی کلی مسافرت میکنی تا اونجایی که قراره به شما پرتقال طبیعی $1 بده، بعد میگه اون آب پرتقال $1 رو تموم کردم ولی آب پرتقالی که الان دارم $15. این بهش میگم بیت اند سویچ که کاملا یه کار غیر قانونیه. یکی دیگه از اون قسمت‌های بزرگ کامپتیشن اکت میشه توافقات غیر قانونی که زیر توافقات غیر قانونی ما چند تا هدینگ خیلی مشخص داریم که اولینش پرایس فیکسینگه. یعنی نمیتونن چند تا رقیب تو بازار بیان با هم حرف بزنن و با هم کلود کنن. حالا همین حرف زدن به همین سادگی حرف زدن، اگه برن سر یه میز رستوران هم بشینن هیچ چیزی هم امضا نکنن، ولی با هم توافق کنن که قیمت رو فیکس بکنن به خاطر اینکه از رقابت بقیه جلوگیری بکنن، این حتما غیر قانونیه. مارکت الوکیشن غیر قانونیه اگر به قصد این باشه که رقابت رو کاهش بده. یعنی چی مارکت الوکیشن؟ یعنی این مارکت مال من، اون مارکت مال تو، نذاریم کسی دیگه اینجا رقابت بکنه. بید ریگینگ یکی دیگه از اون چیزاییه که با جزئیات بسیار زیادی در قانون راجع بهش صحبت کرده. یعنی چی؟ یعنی وقتی یه مناقصه دولتی میشه، ما سه تا کامپتیتور با هم بشینیم بگیم شما این قیمتو بده، شما اصلا شرکت نکن که آخر من ببرم که من بردم بتونم به بقیه شما این کار رو بدم. معمولا این بید ریگینگ در بید کردن ها پیش میاد، ولی خب خیلی مهمه که بدونین در کسب و کار اگر با کسی دارین راجع به این صحبت میکنین که مثلا در اون بیدی که میخواین سابمیت بکنین دارین راجع بهش حرف میزنین که این رو فیکس بکنین، حتما این کار خلاف قانونه. یکی دیگه از موضوعاتی که الان به قانون اضافه شده بحث ویج فیکسینگه که قراره از جون 23 2023
به قانون کامپتیشن اکت اضافه بشه، چون قبلا این اتفاق میافتاد که مثلا فروشگاه‌های زنجیره‌ای بزرگ با هم توافق می‌کردن که به کارمندانشون انقدر در پوزیشن‌های مختلف انقدر حقوق بدن، یا توافق می‌کردن که کارمندهای همدیگر رو استخدام نکنن و به خاطر اینکه این اتفاق میافتاد این رقابتی بودن بازار رو بسیار بسیار کاهش میداد و این شد که الان این امندمنت جدید به قانون اضافه شده که دیگه ویج فیکسینگ هم غیر قانونیه. یکی دیگه از اون هدینگ های بزرگ در قانون کامپتیشن اکت فعالیت های محدود کننده تجاریه که حالا نمیدونم فارسیش رو شاید درست ترجمه نکرده باشم، ولی restrictive trade practices هست که زیر restrictive trade practices مهمترینش سوء استفاده از قدرته یا abuse of dominance. یعنی اگر من یک اکتوری در بازار هستم که یک سهم بسیار بزرگی رو از بازار دارم، مثل مشابه همون چیزی که ما در پرونده خودمون در شکریانلا داشتیم، حالا بیام از کارها و از متدهای استفاده کنم که نذارم کس دیگری بیاد و مارکت شیری رو از من در این بازار بگیره. مثل چی؟ مثل اینکه مجبور بکنم کسانی که با من کار میکنن که قراردادهای انحصاری با من ببندن که دیگه نذارم برم با سوپلایرهای دیگه کار بکنن، یا اینکه بیام قیمتامو بیارم زیر کاست طوری که باعث بشن بقیه رقبایی که میخوان وارد بازار بشن نتونن در این بازار دوام بیارن. تمام اینها چیزهایی هست که در قانون به صورت شفاف بیان شده و کاملا غیر قانونیه. یکی دیگه از این هدینگ‌ها سرباز زدن از معامله. سرباز زدن از معامله اینه که خب به صورت کلی شما حق دارین در بازار انتخاب بکنین با کی کار میکنین، ولی شرایطی داره. مثلا اگر کسی کردیتش خوب نیست باش کار نمیکنین، یا اگه هزینه‌هایی که میخواد به شما پرداخت بکنه مد نظر نیست. ولی در کامپتیشن اکت گفته اگر قرار شما با کسی معامله نکنی باید شرایطی رو ببینی. یعنی اگر اون کس تمام شرایط لازم رو داره، پولشو داره، میخواد به شما بده، دلیوری، همه این قصه ها هست، ولی شما نمیخوای باش معامله بکنی چون نمیخوای که اون دامیننس خودت در بازار، اون مارکت شیرت رو در بازار از دست بدی، این کار غیر قانونیه. آخرین هدینگی هم که میخوام راجع بهش صحبت بکنم که یکی از هدینگ‌های خیلی مهم در کامپتیشن اکت هست، بحث مرجرز و اکویزیشن هست، یعنی ادغام بیزنس یا خرید بیزنس، چیزی که خیلی زیاد اتفاق میفته و یک کیس جدیدی که ما الان در کانادا داریم معامله راجرز کامیونیکیشن و شاه هست. راجرز یک کیبل کمپانی در شرق کانادا است، شاه یک کیبل کمپانیه که در غرب کانادا بیشتر فعالیت میکنه. راجرز میخواست شاه رو بخره که اینها با هم ادغام کنن. کامپتیشن بیورو الان روی معامله دست گذاشته، معامله‌ای به حجم 26 میلیارد دلار. کامپتیشن بیورو داره میگه اگر این معامله اتفاق بیفته بازار برای کانسومرها و مصرف کننده های کانادایی کمتر رقابتی میشه. چرا؟ چون دو تا کیبل کمپانی بزرگ الان دارن یکی میشن، پس هیچ اینسنتیوی ندارن که با قیمت ها رو طوری نگه دارن که برای من مصرف کننده بهتر باشه. به خاطر همین در مرجرها و یا در خرید بیزنس خیلی مهمه که دقت بکنین. اگر این کارها رو میکنین حتما در کامپلاینس با کامپتیشن اکت باشین. و آخرین چیزی که در این قسمت میخوام راجع بهش صحبت بکنم اینه که کامپتیشن بیورو، من یک لینک زیر این ویدیو براتون توی یوتیوب شیر میکنم که از اون لینک میتونین استفاده بکنین که اگر این فعالیت‌های این چنینی رو دارین در بازار میبینین که نمیذاره شما به عنوان کاستومر یا سوپلایر یا هر کسی که هستین که مشغول کسب و کار هستین، نمیذاره در اون بازار رقابت بکنین، بر اساس این مثال هایی که من زدم میتونین از این لینک استفاده بکنین، کامپلینت خودتون رو برای کامپتیشن بیورو بفرستین که اونها یک اینوستیگیشنی رو شروع بکنن. یادتون باشه کامپتیشن بیورو یک اداره کوچکیه، بیزنس در کانادا خیلی زیاده، پس اتفاقات ضد رقابتی معمولا در بازار دیده میشه، ولی شما باید بدونین که این اتفاقات ضد رقابتی قانونی نیست و شما ریکورس هایی دارین که میتونین ازش استفاده بکنین که فرصت رو برای شما در بازار ایجاد بکنه. من نقطه این قسمت رو همینجا میذارم، امیدوارم که مطالبش به دردتون خورده باشه. تا قسمت دیگه، خدا نگهدارتون.